نخست ساخت خبرها. راه‌اندازی نمایشگاه نقاشی کودک در هرات. این نمایشگاه به هدف انگیزه دهی به کودکان و استعدادیابی آنان راه‌اندازی شده است. نامگذاری یک هفته به نام هفته تحقیق از سوی دانشگاه هرات. هدف این برنامه شریک ساختن دستاوردهای استادان دانشگاه با ادارات دولتی عنوان شده است. مواجه شدن نیروهای ارتش با کمین طالبان در بادغیس. در نتیجه این کمین یک فرمانده ارتش همراه با 6 نیروی امنیتی جان باختند. واکنش ارگ در پیوند به اعلام عملیات بهاری از سوی طالبان. مقام‌های حکومتی این اقدام طالبان را جنگجویانه خواندند. و اینکه ترزامی نخست وزیر بریتانیا از تأخیر در اجرای برگزیت دفاع کرد. خانم ها و آقایان سلام، وقت شما بخیر. به خبرهای این سطح تلویزیون چکات خوش آمدید. شما همچنین می توانید به گونه زنده و مستقیم همین اکنون از طریق وبسایت ما بیننده خبرها باشید. مقام‌های محلی هرات می‌گویند که 4 دختر جوان در ولسوالی قریان در آب غرق شدند. جیلانی فرهاد سخنگوی والی هرات می‌گوید که این دختران بین سنین 15 تا 25 سال بودند که روز گذشته در روستای برناباد ولسوالی قریان بر اثر بالا آمدن سطح آب رودخانه در آب غرق شدند. آقای فرهاد می‌گوید که این 4 دختر عضو یک خانواده هستند که برای تفریح به این منطقه آمده بودند. او می‌افزاید که این دختران به دلیل بی‌احتیاطی جان‌هایشان از دست دادند. نمایشگاه نقاشی رویای کودک امروز در هرات راه اندازی شد. مسئولان برگزاری این برنامه میگویند که در این نمایشگاه 248 اثر هنری مربوط به کودکان به نمایش گذاشته شده و هدف آن انگیزه و تشویق آنان میباشد. اشتراک کنندگان در این نمایشگاه مصروف دید و بازدید از آثار نقاشی هستند، آثارهایی که مربوط به دنیای کودکانه است. مسئولان برگزاری نمایشگاه میگویند که آنان مدت 1 سال را برای آماده کردن این مجموعه در نظر گرفته و 248 اثر هنری حاصل 1 سال فعالیتشان را به نمایش گذاشتند. در نمایشگاه امروزی ما تعمیم اکنون در شرف افتتاح شدن نمایشگاه هستیم. حدود 248 اثر هنری موجوده که به تعداد 8 تن از اطفال و 10 تن از بزرگسالان، یعنی از هنرمندا اجگذاری کردن، در حوزه طفل فعالیت کردن. حدود نزدیک به چیزی کم 1 سال که ما در این راستا کار میکنیم و این مجموعه را آماده کردیم و در معرض دید شهروندان عزیز هرات قرار دادیم. آقای فرزام از اشتراک کنندگان این نمایشگاه خواسته است تا از آثار موجود در این نمایشگاه بازدید نموده و سبب تشویق کودکان شوند. در همین حال شماری از اشتراک کنندگان این نمایشگاه را در راستای انگیزه و تشویق کودکان مؤثر دانسته و افزودند که هرچی به کودکان و آینده سازان کشور توجه شود به همان اندازه تأثیرگذاری و نقش آنان در آینده بیشتر خواهد شد. این نمایشگاه تمام آثاری که میبینین مربوط به اطفال نازنین میباشه و هر اثری که شما در این فضا میبینین اثرهای هست که پیام داره و من باورمند هستم که این چنین نمایشگاه باعث یک انگیزه و تشویق و علاقه افراد بیشتر میشه. امیدوار هستم که ما هر سال بتانین این چنین گام ها را بزرگتر بردارین و شاهد چنین برنامه های باشین. خود شما میفهمین اطفال هستند که آینده کشور میسازن. هر چقدر ما ارزش بگذارین، هر چقدر اهمیت بدین برای اطفال، به مو اندازه تاثیرگذاریشان، نقششان برای مردم افغانستان است. اما برخی دیگر نیز میگویند که 40 سال جنگ در کشور تأثیر به سزایی بر روحیه هر فرد گذاشته است. با آنان برگزاری این نمایشگاه را در امر تشویق و استعدادیابی این قشر مفید دانستند. اطفال آینده‌سازان کشورند و هرچه بتانیم زمینه تولید انگیزه برای اطفال باشه مؤثریت واقعی میشه و برگزاری همچی نمایشگاه های میتونه در واقع قوت قلب برای اطفال باشه. باعث خوشی ما به خاطر وحدت و همبستگی ما نشون میده و
بسیار کسان زیاد اینجا شرکت کردن، چی از پول دارن و چی از کسانی که یعنی از طبقه اونات و از طبقه ذکور، و باعث خیلی خوشحالیه به خاطر که مردم شرکت میکنن و در این نمایشگاه و خود خونشان میدن. وقتی که این قاشیار بدیدم فهمیدم، خود من تشویق شدم و وقتی که من صدا کردم به سر استیج که بیام یک تقدیرنامه بگیرم، خود من تشویقم بو شدم از لحاظ درد و از لحاظ روحیه خوب، اصلا لازمه تشویق شدم. این دومین نمایشگاه سالانه رویای کودکان است که در هرات را اندازی می شود و مدت 7 روز در مرکز تجارتی الماس شرق به روی بازدید کنندگان باز است. پلیس ولایت هرات یک گروه از سارقان مسلح را در والاسوالی زندجان بازداشت کرد. عبدالاحد ولیزاده سخنگوی فرماندهی پلیس هرات میگوید که افراد بازداشت شده 4 نفر هستند که پیش از این با تهدید اموال مردم را سرقت میکردند. با آنکه پلیس هرات پیش از این نیز 10 گروه سارق را بازداشت کرده است، اما هنوز هم سرقت‌های مسلحانه در شهر و والاسوالی‌های هرات کماکان صورت میگیرد. هفته اخیر ماه حمل تحت نام هفته تحقیق با شعار تحقیق کلید پیشرفت، ترقی و تحول امروز از طرف مرکز تحقیقات دانشگاه هرات نامگذاری شد. هدف از این اقدام شریک ساختن دستاوردهای علمی تحقیقی استادان دانشگاه با نهادهای دولتی و غیر دولتی در جریان این هفته عنوان شده است. تحقیق کلید پیشرفت، ترقی و تحول شعار است که مرکز تحقیقات دانشگاه هرات با سردادن آن 7 روز اخیر ماه حمل را تحت نام هفته تحقیق نامگذاری کرده است. مسئولان مرکز تحقیقات دانشگاه هرات هدف این اقدام را عمومی ساختن دستاوردهای علمی تحقیقی استادان دانشگاه عنوان می کنند. هدف عمده برگزاری هفته تحقیق یا نامگذاری هفته به نام هفته تحقیق شریک ساختن نتایج و دستاوردهای علمی تحقیقی استادان با نهادهای دولتی و غیر دولتی است و تمام علاقمندانی که علاقه به بخش تحقیق یا نتایج از او دارند. هدف عمده همی است که بتونن استادان به نحوی معرفی بکنن به سطح جامعه که در چی کارهای تحقیقی علمی و مسائل دیگر میتونن انجام بدن. در جریان هفته تحقیق امسال نتیجه بیش از 50 تحقیق که اکثر آنها در برگرنده مسائل اقتصادی می باشند در 11 دانشکده ارائه خواهند شد. اساتید دانشگاه این اقدام مرکز تحقیقات را یک حرکت و جهش وسیع در عرصه تحقیقات علمی می دانند. قطعا هفته را که ما به نام هفته تحقیق مسمی کردیم میتونه به عنوان یک حرکت و یک جهش در عرصه تحقیقات علمی اساتید و همچنان دانشجویان باشه. تعامل ما و تعامل شورای تحقیق پانتون در جریان امسال و سال‌های آینده همین خواهد بود که تمام محصلین و تمام استادان بتوانند که انشاءالله تحقیقات بسیار وسیع و گسترده در عرصه‌های مختلف علمی با توجه به رشته‌ها و تخصصاتی که وجود داره انشاءالله انجام بشه. اقتصاد، ژورنالیسم، ساینس، ادبیات، زراعت، کامپیوتر ساینس و علوم اجتماعی دانشکده‌هایی هستند که در جریان هفته تحقیق امسال استادان موظف در آنها نتیجه تحقیقاتشان را ارائه خواهند کرد. در همین حال دانشجویان دانشگاه هرات این حرکت را گام مثبت و مؤثر در روند درسیشان می‌دانند. خیلی تاثیر داره تحقیق خود در سر جهان یک بحث مهمه و خود ما محصلین و دانشجوها که سال چهارم و یا حتی از سال اول تا سال چهارم قرار دارن نیاز به تحقیق دارن، چون تا وقت تحقیق نباشه، معلومات علمی کامل نباشه، نمیتونه یک گپ مثبت و یک ارائه مثبت معلومات دقیق ارائه کنه. به همین خاطر ما این هفته تحقیق رو خیلی گرامی میداریم و امیدواریم که ادامه پیدا کنه و تنها روی شعار نباشه. وقتی ما بتونیم از ارائه تحقیق برای دانشجویان بیاموزیم که مشکلات بررسی کنم و بتونم از طریق از مو آمارایی که به دست میارم بتونم در جامعه چیزی گپ برای گفتن نشون خیلی عالی میشه. مثلا ما همیشه انتقاد میکنیم از دولت که مثلا مشکل سریال که میگیم این سریال مشکل داره از لحاظ فرهنگی، ولی ما یک آمار نداریم نمیفهمیم این واقعا ضرر داره. وقتی ما تحقیق کنیم بررسی کنیم میفهمیم که واقعا چقدر به جامعه ما آسیب رسونه یا نه، شاید برعکس خیلی هم مفید واقع شده باشه و بتونه مردم چیزی که وقتی میگن واقعا مو گپ اینا رسمی
باشه، یک گپی باشه که واقعا از روی آمار و ارقام صحبت کنه، این به نظرم خیلی موثرتر است یا یک گپی که خیالی یا یک چیزی که فقط از دیدگاه خود صحبت کنه. به این تحقیق باعث میشه که تا مردم بیشتر امی موثری به خصوص از طریق آگاهی داشته باشن و بتونن روز به روز هم در جامعه به خود فایده برسونن و هم در بخیرن. این اقدام امیدواری های زیاد را جهت ایجاد یک جهش و حرکت وسیع در عرصه تحقیقات علمی به بار آورده است. وزارت زراعت اعلام کرده که به هدف افزایش محصولات زراعتی در 5 حوزه کشور 42 شبکه یا آبیاری قطره‌ای ساخته می شود. اکبر رستمی سخنگوی این وزارت گفته است که این شبکه ها در سال 1398 در ولایت هرات، کابل، لنگرحال، بلخ و بغلان ساخته می شوند. به گفته ی آقای رستمی، شبکه های آبیاری قطره‌ای علاوه بر افزایش محصولات زراعتی به خاطر جلوگیری از هدر رفتن آب نیز مؤثر می باشد. این در حالی است از سال گذشته به دلیل خشکسالی تولیدات زراعتی کاهش یافته بود. منابع محلی در ولایت غور میگویند نیروهای ارتش در ولسوالی دولینه با کمین پیکارجویان طالب مواجه شده که در نتیجه یک فرمانده نیروهای ویژه ارتش همراه با 6 سرباز کشته شدند. عبدالحی خطیبی سخنگوی والی غور میگوید که یک کاروان نیروهای اکمالاتی که از مرکز غور به ولسوالی های شهرک فرستاده شده بود در راه برگشت با کمین پیکارجویان طالب مواجه شده است. دولینه و شهرک از جمله ولسوالی های ناامن ولایت غور است که پیکارجویان طالب در این ولسوالی ها فعالیت دارند. عبدالغفور ملکزی والی بادغیس میگوید که ولسوالی بالامرغاب از وجود پیکارجویان طالب پاکسازی شده است. او میافزاید که در جریان عملیات نیروهای دولتی در بالامرغاب تلفات سنگینی به پیکارجویان طالب وارد شده است. والی بادغیس از آمار تلفات پیکارجویان طالب و نیروهای دولتی در جریان عملیات چیزی نگفته است. بالامرغاب از جمله ولسوالی های به شدت ناامن بادغیس شمارده می شود. تا یک ماه گذشته پیکارجویان طالب تا مرکز این ولسوالی پیشروی داشتند و توانستند که کنترل ساختمان ولسوالی و فرماندهی پلیس بالامرغاب را برای چند روز به دست بگیرند. ریاست هواشناسی نسبت به احتمال وقوع سیل در 20 ولایت کشور هشدار داده است. در اعلامیه این ریاست آمده است که ولایت بادغیس، غور و فاریاب از جمله ولایت‌هایی اند که احتمال بارندگی در آنها پیش بینی شده است. بر اساس اعلامیه این ریاست مقدار بارندگی در این ولایت بین 15 الی 35 میلی متر پیش بینی شده است. این در حالی است که بارندگی در اواخر سال گذشته و اوایل سال جاری تلفات جانی و خسارات مالی سنگین گینی را به همراه داشته است. ارگ ریاست جمهوری به اعلام عملیات بهاری پیکارجویان طالب واکنش نشان داده و آن را نشانه واضح اصرار این گروه بر دوام جنگ در افغانستان دانسته است. در خبرنامه ارگ ریاست جمهوری آمده است که حکومت این اقدام جنگجویانه پیکارجویان طالب را به شدت محکوم می کند. در خبرنامه همچنان آمده است که حکومت افغانستان در حالی که آمده است از هر نقطه خاک کشور دفاع کند، بار دیگر از رهبری پیکارجویان طالب تا از ادامه جنگ دست کشیده و به دعوت بدون شرط مردم و دولت افغانستان برای مذاکرات صلح پاسخ دهد. روز گذشته پیکارجویان طالب عملیات بهاری خود را تحت نام الفصح اعلام کردند و از تشدید جنگ علیه نیروهای امنیتی افغان و ماموریت حمایت قاطع خبر دادند. زلمه خلیلزاد نماینده ویژه آمریکا در امور صلح افغانستان اعلام عملیات بهاری پیکارجویان طالب را محکوم کرده و گفته است که این اقدام پیکارجویان طالب بی‌پروایی به خواست مردم افغانستان است. آقای خلیلزاد روز گذشته در صفحه توییترش از پاکستان، قطر و دیگر کشورهای دخیل در روند صلح افغانستان نیز خواسته است که این عملیات پیکارجویان طالب را محکوم کنند. او افزوده که خواست مردم افغانستان برقراری صلح است، اما پیکارجویان طالب با اعلام عملیات بهاری بی‌تفاوتی خود را در برابر خواست مردم نشان دادند. در همین حال وزارت دفاع ملی افغانستان اعلام کرده که پیکارجویان طالب شکست خوردند و با چنین فعالیت‌های جنگ تبلیغاتی را پیش می‌برند.
کمیته صلیب سرخ پس از تهدید پیکارجویان طالب تمام فعالیت‌هایش را در سراسر افغانستان متوقف کرد. این در حالی است که پیکارجویان طالب با نشر اعلامیه‌ای فعالیت صلیب سرخ و سازمان جهانی بهداشت را در مناطق تحت کنترلشان ممنوع کردند. پیکارجویان طالب در سال گذشته نیز از فعالیت کمیته صلیب سرخ انتقاد کرده بودند و باعث شد که این نهاد برای حدود 2 ماه فعالیتش را در افغانستان متوقف کند. کمیته صلیب سرخ در 17 ولایت فعالیت داشته و کمک به اسیران جنگی، ارائه خدمات توانبخشی به معلولان، خدمات صحی به قربانیان جنگ، توزیع مواد غذایی و غیر غذایی از فعالیت‌های این کمیته در افغانستان است. دیوان بین‌المللی جرایم جنگی در لاهه درخواست آغاز تحقیقات درباره جنایات جنگی در افغانستان را رد کرده است. این دیوان روز گذشته در اعلامیه‌ای گفته است که آغاز تحقیقات در مورد جرایم جنگی در افغانستان به تامین عدالت منجر نخواهد شد. درخواست تحقیقات در مورد جرایم جنگی در افغانستان که در سال 2017 از سوی فاتو بنسودا دادستان این دادگاه بین‌المللی مطرح شده بود، همچنین در برگیرنده تحقیقات راجع به اتهامات علیه سربازان آمریکایی مستقر در افغانستان میشد. با این وجود درخواست انجام این تحقیقات تنها چند روز پس از آن صورت میگیرد که مجوز ویزای خانم فاتو بنسدا از سوی آمریکا لغو شد. با این حال سیما سمر رئیس کمیسیون حقوق بشر رد درخواست تحقیق جرایم جنگی در افغانستان از سوی محکمه بین المللی جرایم را نگران کننده خوانده است. پیکارجویان طالب ادعا کردند که اعضای هیئت مذاکره کننده این گروه در گفتگوهای صلح با آمریکا از فهرست سیاه سازمان ملل خارج شدند. ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی پیکارجویان طالب گفته است که اسامی 14 نفر از اعضای هیئت مذاکره کننده این گروه از فهرست سیاه به طور موقت برای 9 ماه خارج شده است. خارج شدن نام این افراد از فهرست سیاه در حالی صورت می‌گیرد که قرار است به زودی دومین نشست بین‌الافغانی با حضور اعضای هیئت مذاکره کننده پیکارجویان طالب و نمایندگان حکومت افغانستان در دوحه پایتخت قطر برگزار شود. اگرچه پیکارجویان طالب گفتند که در این نشست هیچ کسی از حکومت افغانستان نمایندگی نمی کند. وزارت شهرسازی و اراضی اعلام کرده است که فهرست بیش از 15,000 قاصب زمین به دادگاه فرستاده شده است. همزمان با این جواد پیکار سرپرست وزارت شهرسازی میگوید که در سال گذشته 500,000 ضریب زمین دولتی غصب شده بازگردانیده شده است. او همچنین گفته که کار پیرامون ثبت و صدور سند مالکیت برای حدود 14,000 خانه در ساحات غیر رسمی شهرهای کابل، هرات، جلال آباد و بامیان جریان دارد. غصب زمین‌های دولتی و ساخت و ساز خودسرانه و غیر معیاری شهرک‌ها از دیگر چالش‌هایی است که روند شهرسازی و نظم شهری با آن مواجه شده است. برنی سندرز یک عضو و مجلس صنایع آمریکا گفته است که مردم کشور از جنگ‌های بی‌پایه‌ای خسته شده‌اند و نظامیان آمریکایی نیز باید افغانستان را ترک کنند. او اظهار داشته است که مردم آمریکا جنگ‌های بی‌پایان را نمی‌خواهند. برنی سندرز افزوده است که مجلس صنایع آمریکا باید با استفاده از صلاحیت‌های قانونی خود در راستای توقف مداخلات نظامی آمریکا در سایر کشورها اقدام کند. این اظهارات در حالی صورت می‌گیرد که آمریکا در مذاکره با پیکارجویان طالب تلاش می‌کند تا بخشی از نیروهای خود در افغانستان را نگه دارد. شهزاد گل آریوبی وزیر مخابرات و تکنولوژی معلوماتی هشدار می‌دهد که اگر شرکت فیسبوک در جریان 6 ماه آینده قوانین و ارزش‌های فرهنگی افغانستان را نپذیرد، مسدود خواهد شد. آقای آریوبی می‌گوید که از فیسبوک در افغانستان سوء استفاده می‌شود. او از آزار و اذیت، توهین و تحقیر و به اشتراک گذاشتن عکس‌های شخصی کاربران به عنوان نمونه‌های سوء استفاده از فیسبوک در افغانستان یادآوری کرد. با این همه، گفته‌های وزیر مخابرات و تکنولوژی معلوماتی در پیوند به بسته شدن شبکه اجتماعی فیسبوک واکنش‌هایی را در پی داشته است. فعالان جامعه مدنی و حقوق بشر با نشر اعلامیه‌ای گفتند که وزیر مخابرات با این اظهارات رسماً بر آزادی بیان محدودیت وضع می‌کند.
محمد اجمل فائز با عنوان فرماندهی پلیس جدید بلخ به جای عبدالرقیب مبارز رسما به کار خود آغاز کرد. این در حالی است که عبدالرقیب مبارز 25 روز پیش به حیث فرماندهی پلیس بلخ معرفی شده بود، ولی معرفی او به مخالفت شدید عطا محمد نور والی پیشین بلخ مواجه شد. این موضوع سبب تنش مسلحانه در هنگام معرفی عبدالرقیب مبارز به عنوان فرمانده پلیس بلخ شد که در آن یک نفر کشته و چندین نفر دیگر زخمی برداشتند. می شود محمد اجمل فائز یکی از افراد نزدیک به آقای نور است. به پیشنهاد او به عنوان فرمانده جدید بلخ گماشته شده است. مقام‌های محلی در ولایت قندوز می‌گویند که پیکارجویان طالب شب گذشته به چندین پاسگاه نیروهای امنیتی در شهر قندوز حمله کردند و درگیری تا کنون جریان دارد. انام‌الدین رحمانی سخنگوی پلیس قندوز گفته است که در حال حاضر درگیری میان نیروهای امنیتی و پیکارجویان طالب در حومه‌های شهر قندوز جریان دارد. او افزوده که در این درگیری به هر دو طرف تلفات وارد شده است، اما رقم دقیق آن تا کنون در دست نیست. قندوز از جمله ولایت‌های به شدت ناامن به شمار می رود که پیکارجویان گفته می شود پیکارجویان طالب بر 50% خاک این ولایت تسلط دارند. ریاست عمومی امنیت ملی اعلام کرده است که نیروهای این ریاست یک شبکه 19 نفری پیکارجویان طالب به شمول سه فرمانده این گروه را از مربوطات ولایت قندهار بازداشت کردند. در اعلامیه این ریاست آمده است که این شمار از پیکارجویان طالب هنگام برگشت از پاکستان در مربوطات ولایت قندهار بازداشت شدند. امنیت ملی گفته است که این افراد برای فراگیری تعلیمات نظامی به پاکستان رفته بودند. این در حالی است که بارها مقام‌های حکومت افغانستان پاکستان را متهم به حمایت از پیکارجویان طالب کردند و گفتند که این گروه در خاک پاکستان لانه های امن دارند. تا لحظات دیگر با خبری از خارج کشور. ادامه خبرها. ترزا می نخست وزیر بریتانیا از تصمیم خود برای به تأخیر انداختن برگزیت دفاع کرد و خواستار مصالحه با رهبر حزب کارگر بر سر طرح خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا شد. اتحادیه اروپا با تأخیر در برگزیت به مدت 6 ماه موافقت کرده است، در حالی که خانم می تلاش می‌کند که بتواند با جلب نظر حزب اپوزیسیون کارگر توافقی را که با اتحادیه اروپا بر سر برگزیت به دست آورده است عملی کند. مجلس نمایندگان بریتانیا تا کنون 3 بار این توافق را رد کرده است. ترزا می خطاب به مجلس نمایندگان گفته است: راه و روش معمول سیاست ورزی در بریتانیا چنین نیست. دستیابی به توافق کار ساده ای نیست و اگر قرار است موفق شویم باید هر دو طرف با هم مصالحه کنند. می با نتیجه نشست اتحادیه اروپا مبنی بر تأخیر در برگزیت موافقت کرد تا بریتانیا بدون توافق از این اتحادیه خارج نشود، اما او چندان مشخص نکرده که چگونه می‌خواهد بزرگترین بحران سیاسی در کشور خود طی 70 سال اخیر را حل و فصل کند. با این حال تصمیم وی خشم تندروها در مجلس نمایندگان بریتانیا را برانگیخته است که گفته می‌شود خواستار خروج از اتحادیه اروپا در اولین فرصت ممکن هستند. بوریس جانسون عضو حزب محافظه‌کار بریتانیا گفته است:
آیا او این را هم میپذیرد که این توافق با اتحادیه اروپا به دموکراسی ما، به اصل قانون اساسی ایرلند شمالی، به حق حاکمیت ما بر خودمان، به اختیارمان در مورد قوانین خود و همچنین به منافع ملی ما ضربه میزند؟ آیا او استعفا خواهد داد؟ ترزامی اما در واکنش گفته است: فکر می‌کنم که خود شما جواب آن را می‌دانید. وی سپس تأکید کرده که در حال حاضر هیچ چیزی فوری‌تر و حیاتی‌تر از اجرای برگزیت نیست و او می‌خواهد که بریتانیا به سرعت توافق خروج از اتحادیه اروپا را تایید کند تا در انتخابات آینده مجلس نمایندگان اروپایی شرکت نکند. نخست وزیر بریتانیا گفته که موضع دولت هم مخالفت با خروج بدون توافق است و افزوده از آنجا که ادامه شرایط مبهم کنونی نه به نفع بریتانیا است و نه اتحادیه اروپا، خواسته است تا به منظور ادامه برای کسب توافق مجلس در این زمینه مهلت قبلی باز هم تمدید شود. قرار است روز چهارشنبه آینده خانم می به مقر اتحادیه اروپا سفر کند و گفته امیدوار است در ملاقات با سایر رهبران اروپایی آخرین نتیجه تحولات را به آگاهی آنان برساند. و در پایان مروری دوباره داریم بر سرخط مهمترین خبرها. راه اندازی نمایشگاه نقاشی کودک در هرات. این نمایشگاه به هدف انگیزه دهی به کودکان و استعدادیابی آنان راه اندازی شده است. نامگذاری یک هفته به نام هفته تحقیق از سوی دانشگاه هرات. هدف این برنامه شریک ساختن دستاوردهای استادان دانشگاه با ادارات دولتی عنوان شده است. مواجه شدن نیروهای ارتش با کمین طالبان در بادغیس. در نتیجه این کمین یک فرمانده ارتش همراه با 6 نیروی امنیتی جان باختند. واکنش ارگ در پیوند به اعلام عملیات بهاری از سوی طالبان. مقام‌های حکومتی این اقدام طالبان را جنگجویانه خواندند. و اینکه ترزامی نخست وزیر بریتانیا از تأخیر در اجرای برگزیت دفاع کرد. بینندگان گرامی، این بود خبرهای این ساعت که تقدیم حضورتان شد. شما می توانید 7 روز هفته و 24 ساعت شبانه روز مهمترین خبرهای افغانستان، منطقه و جهان، به خصوص مهمترین خبرهای حوزه جنوب غرب کشور را از طریق وبسایت تلویزیون چکات دنبال کنید. در هر جای جهان که زندگی می کنید، شما می توانید بدون محدودیت زمانی و مکانی با مراجعه به وبسایت تلویزیون چکات برنامه های ما را هم به طور زنده و مستقیم تماشا کنید. از اینکه تیم خبری تلویزیون چکات را همراهی نموده اید سپاسگزارم. ایام به کامتان بدرود.